سلام دوستان، فرداش هستم مدرس گیتار. پاساژ چیه؟ تعریف پاساژ رو در این ویدیو کامل بهت میگم و روش های ساختش، اینکه کجا استفاده میشه و هر نکته دیگه که لازمه در موردش بدون. پاساژ در واقع در موسیقی وصل کننده دو سکشن موسیقی. به چه مفهوم؟ سکشن، حالا این کلماتی که من میگم ممکنه نشناسید ولی خب قطعا به کارتون میاد، برید اصلا یاد بگیرید اینا رو. ببینید، یه ورس داریم، یه کورس داریم در واقع. حالا اینا هم مثلا بعضیا نمیدونم، شما ممکن تو موسیقی بشنوید میگن اوورتور یا مثلا اینترو یا حالا هر چیزی، ولی مثلا من یه توضیح کلی بهتون بدم. مثلا من آهنگ اگه یه روز بری سفر براتون مثال میزنم، ملودی اولش هست که میزنه، این ملودی میشه اینترو. بعد اون قسمت که آواز شروع میشه اگه یه روز بری سفر، این میشه ورس یک. اون قسمتی که میگه اگه یه روزی نومه تو اوج آهنگ، این میشه کورس. خب که املای این کلمات هم روی صفحه داری میبینید درستشو. بعد ورس دو هستش بعد از در واقع کورس هم، و بعدم حالا بعضی از آهنگ های اندینگ یا قسمت پایانی دارن یا یه آترو دارن یا ندارن اصلا هیچی. اما از هر کدومی بخشی که میخواییم بریم به بخش بعدی، یعنی از اینترو میخواییم بریم به ورس، از ورس میخواییم بریم به کورس، اینا یک بخش کوچولوی یه میزان، نصف میزان یا حتی دو میزان بعضی وقتا اینا رو به هم وصل میکنه، به این میگیم پاساژ. مثلا توی همین آهنگ اگه یه روز مثال بزنم براتون، موقعی که میخواییم از ورسش بریم به کورس، یعنی قبل از اوج آهنگ، یه میزان ریتممون یکم فرق میکنه. ببینیم اگه یه روزی، بعد میریم توی قسمت اوج، این قسمتی که زدم این میشه یه پاساژ. پاساژ وصل کننده این بخش ها به هم دیگه هستش. یه پاساژ در واقع خیلی راحت میخوام بهتون یاد بدم. دقت کنید، ریتم 4/4 که داریم میزنیم اینو هم با پیک بهتون یاد میدم هم با انگوش. ببینید ریتم 4/4 که داریم میزنیم، اول به این صورت این 4/4 رو بزنید، حالا یه ضربهشو عوض میکنیم، میشه اگر سرعتش رو برام بالاتر میشه، حالا همینو با انگشتم بخواییم بزنیم، به جای اون سه تا ضربه که پایین بالا پایین بود، شما میتونید از دو تا تکنیک جایگزین استفاده کنید. یکی این، شما میزنید آ ام آی، یعنی در واقع شما میزنید اول با سرعت پایین، یه بازی با آکورد هم اینجا رفتم. ببینید به جای این سه تا ضربه این هم میتونید استفاده کنید. پس استفاده از همین یه تکنیک کوچیک میتونه همون ریتم 4/4مون رو تبدیل کنه به یه پاساژ برای رفتن از یک بخش به یک بخش دیگه. حالا در مورد پاساژ ها ویدیوهای بعدی هم حتما ببین، نکات خیلی جالبی رو برات آماده کردم. دیگه چه سوالی در مورد پاساژ داری؟ می پایین بنویس برام.